نقطه سوم، شخصی که مشرکان را کافر نشمارد یا در کافری آنها شک نماید یا مذهب آنها را درست گوید کافر می شود. حکم مشرکان در اسلام، هر کسی که دعوت پیامبر صلی الله علیه و سلم به او رسیده و به او ایمان نیاورده است، پس او کافر کفر اکبر است. از روی فرموده او تعالی، و هر کس که دین غیر از اسلام را انتخاب کند، هرگز از او قبول نمی شود و او در آخرت از زیانکاران است. آیا اهل کتاب یعنی یهود و نصارا در ضمن مشرکان داخلند؟ جواب: بله، در ضمن آنها اهل کتابی که به پیامبر صلی الله علیه و سلم ایمان نآوردند داخل می شوند. از روی فرموده او تعالی، با کسانی از اهل کتاب که نه به الله و نه به روز قیامت ایمان دارند و نه آنچه را الله و رسولش حرام کرده حرام می دانند و نه دین حق را قبول می کنند، به جنگ تا زمانی که با ذلت و خواری به دست خود جزیه بدهند. و فرموده پیامبر صلی الله علیه و سلم: قسم به ذاتی که نفس محمد در دست اوست، هر یهودی و نصرانی که بمیرد و اون چی فرستاده شدم ایمان نآورد، جز این نیست که از اهل آتش است. سوال: آیا معنایش این است که به عهدهای آنها وفا نکنیم؟ جواب: برای کسی عهد باشد، ضرور است که به عهد او وفا کنیم تا محبت الله را نائل شویم. الله تعالی می فرماید: پس تا زمانی که بر عهدشان وفادار مانند، شما نیز بر عهدتان وفادار باشید. البته الله پرهیزکاران را دوست می دارد و مردم در معامله مشرکان بر سه قسمند. قسم یکم، گروه با کافران در عیدها، جشنها و عادتهایشان مشارکت می کنند. گروه دوم، گروه بر آنان به کشتن، غارت کردن، فریبگری و زدن تجاوز می کنند. گروه سوم، میانه‌روی که بر آن اهل سنت و جماعت است، در عیدها و جشنهایشان اشتراک نمی کنند و بر عهدهایی که بالای آنها است وفا می کنیم و بر آنها تجاوز نمی کنیم و با همراهی آنها در خرید فروش معامله می کنیم و آنها را به سوی توحید دعوت می کنیم.